درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با آموزش یک موتیف مربع بسیار جذاب و زیبای دیگه، موتیف مونت کارلو، که من اون رو در 3 رنگ: سبز روشن، کمرنگ و سبز روشن پررنگ و رنگ سفید اون رو بافتم. قلابم هم که قلاب شماره 3 میل هست. کار بسیار زیبایی هستش این کار. اندازه این موتیفمون رو بخوام بگیرم، یک موتیف مربع 22 سانتی متری هستش. خوب دیده بشه. کار خیلی زیبایی هست، بسیار زیبا میشه این کار برای رو تختی، شال، مبلی، کوسن. فوق العاده کار جذاب و با کلاسی هست. مرسی که با من همراه هستید. ممنون میشم که اگه از کار خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیوی آموزشی. برای شروع بافتمون با رنگ سبز کمرنگ تر کارمون رو شروع میکنیم. 6 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 و بست میزنیم درون زنجیره اولمون. به این شکل اینجا یک حلقه درست کردیم. یک زنجیره میزنیم. این زنجیره جزو باف محسوب نمیشه. درون این حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 16 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. به این شکل 16 تا پایه کوتاه که بافتم، میام بست میزنم به اولین پایه کوتاه هم. برای شروع رج دوم 1 2 3 تا زنجیره میزنم با پایه بلند نیمه و همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم و یک پایه ادغامی درست میکنم. در آخر همه رو با هم یکی کردم. یک زنجیره که برای خود ادغامی هست، 2 تا زنجیره دیگه هم برای فاصله شد، 3 تا زنجیره. حالا در ادامه بافتمون پایه بعد رو نبافته رها میکنم. میام درون پایه بعدیش با 3 تا پایه بلند نیمه، یعنی مرحله اولش رو میبافیم. یک ادغامی میبافیم. در آخر همه رو یکی میکنیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم. یک پایه رها درون پایه بعدی با 3 تا پایه بلند نیمه، یک پایه ادغامی میبافیم. همه رو یکی میکنیم و 3 تا زنجیره به عنوان فاصله. این روش رو ادامه میدم تا آخر رجم. در آخر رج 8 تا پایه ادغامی داریم و 8 تا فضای 3 زنجیره‌ای. 3 تا زنجیره آخر رو که زدم، میام بست میزنم به اولین پایه ادغامی و یک زنجیره و نخم رو اینجا قطعش میکنم. میشه شکل بافتمون در پایان رج دوم. برای شروع رج سوم من با رنگ سفید کارم رو شروع میکنم. از روی یکی از این پایه های ادغامی قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم. یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم و یک پایه دوب دور این پایه رها شده توی رج قبل میبافم. به این صورت 2 بار نخ سر قلاب گرفتم و یک پایه دوبل اینجا بافتم و در ادامه توی همین فضا که الان این 2 تا پایه کوتاه ها رو بافتم، 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. روی ادغامی یک پایه کوتاه، تو فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه، رو پایه رها شده رج قبل یک پایه دوبل و دوباره توی همون فضا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. روی ادغامی یک پایه کوتاه، توی فضای زنجیره‌ای 2 تا کوتاه و یک پایه دوبل و به این شکل دور تا دور کار بافتم رو کامل میکنم. به این شکل رج رو به انتها رسوندم و بست میزنم در آخر به اولین پایه کوتاهی که روی پایه ادغامی بافتم. یک زنجیره میزنم، نخم رو قطعش میکنم. به این شکل این پایان رج سوممون هست.
برای شروع رج چهارم دوباره با همین رنگ سبز کم رنگم بافتمون رو شروع میکنیم. از روی یکی از پایه ها نخمون رو وصل میکنیم، یک زنجیره. این زنجیره که میزنیم جزو بافت نیست و یک کوتاه میبافم و شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. روی همه پایه هام توی این رج یه دونه پایه کوتاه میبافم، دور تا دور اون رو ادامه میدم. در آخر رجمون بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون. یک زنجیره، نخم رو اینجا قطعش میکنم. حواسمون باشه اشتباهی به اون زنجیره شروع رجمون بست نزنیم. به این شکل در پایان رج چهارم. برای شروع رج پنجم با رنگ سفید کارمون رو شروع میکنیم. ببینید بافتمون رو از روی یکی از پایه هایی که مماس، پایه کوتاهی که روی پایه ادغامی بافته شده، کارم رو شروع میکنم و یک زنجیره میزنم. حالا میام دو بار نخ سر قلاب میگیرم، دور این پایه ادغامی یه دونه پایه دوبل به صورت برجسته از رو میبافم به این شکل و روی دو تا پایه بعدی دو تا پایه کوتاه میبافم، یک و دو. میرسم به کوتاهی که زیرش پایه دوبل بافتم. دور این پایه رو به صورت برجسته میگیرم، 4 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو، 1 2 3 و 4. اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی، بست میزنم به اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی میبافم. عذر میخوام. به این شکل. حالا پایه پشتش رو در ازاش نبافته رها میکنم. از روی پایه بعدی پایه پشتش میشه این پایه رو نبافته رها میکنم، میام روی پایه بعد یک کوتاه، پایه بعدش یک کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه پشت هم بافتم. خب به این شکل و میرسم روی پایه کوتاهی که زیرش پایه ادغامی دارم. یک پایه دوبل هم به صورت برجسته از رو دور پایه ادغامی میبافم، ادغامی دو رجقب. پایه پشتش رو نبافته رها میکنم و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. میرسم به پایه کوتاهی که زیرش دوبل بافتم به صورت برجسته از رو، 4 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی. 1 2 3 4 بست میزنم به زنجیره اولم. حالا پایه پشتش رو نبافته رها میکنم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، دور پایه ادغامی یک پایه دوبل به صورت برجسته از رو میبافم و دیگه این بافت رو تکرار میکنم. پایه پشتش رها، 2 تا پایه بعد 2 تا کوتاه و دور این پایه یک پایه ذرتی با 4 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. این میشه شکل بافتمون. اون رو دور تا دور ادامه بدیم. به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه ذرتی داریم و 8 تا پایه دوبل. در آخر رج پایه ذرتی آخر رو که بافتیم پایه پشتش رها میشه، 2 تا پایه برامون میمونه که روی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. در آخر بست میزنیم به اولین پایه دوبلمون، یک زنجیره میزنم، دیگه نخم رو اینجا قطعش میکنم. به این شکل پایان رج پنجممون. برای شروع رج ششم من با یه رنگ جدید سبز پررنگتر کارم رو شروع میکنم. ببینید این پایه دوبلی رو که بافتیم در نظر داشته باشید، پایه بعدیش، پایه کوتاه بعدی
نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره، همینجا یک پایه کوتاه و روی پایه بعدی هم یک کوتاه. روی پایه ذرتی 3 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. 1 2 و 3 و حالا روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 میتونید نخهای اضافتون هم خیلی راحت توی بافت بگیرید و تمیزکاری کنید. 3 4 و 5 تا کوتاه که بافتم میرسم به پایه ذرتی. روی پایه ذرتی 3 تا پایه کوتاه یک جا. 1 2 3 دوباره از پایه کوتاه بعد ذرتی 5 تا کوتاه. 1 2 3 4 و 5 روی پایه ذرتی 3 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. به این شکل دور تا دور این بافت رو ادامه میدم. در آخر رج میایم بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون. این پایان رج ششم هست. در نهایت ما 64 تا پایه کوتاه داریم. برای رج هفتم یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. رج هفتم هم با همین رنگ روی همه پایه هام یک پایه کوتاه میبافم. پس رج ششم و هفتم مثل هم شد. پایه کوتاه میبافیم. در نهایت باید این رو ادامه میدیم و در نهایت 64 تا پایه کوتاه داریم. خب من بست زدم در پایان رج هفتم و نخم رو قطع کردم. برای رج هشتم دوباره با رنگ سفیدمون کارمون رو شروع میکنیم. از روی پایه‌ای که پایه کوتاهی که زیرش پایه دوبل بافته شده کارمون رو شروع میکنیم. نخمون رو وصل میکنیم، یک زنجیره میزنیم و یک پایه دوبل میبافم دور همین پایه دوبل سرج قبلمون به صورت برجسته از رو و از پایه بعد شروع میکنم روی 7 تا پایه 7 تا کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه که بافتیم پایه بعد درست میشه پایه‌ای که زیرش پایه دوبل هستش. یک پایه دوبل به صورت برجسته از رو دور این پایه که همرنگ هم هستن میبافیم. پایه پشتش رو رها میکنیم. از روی پایه بعدی 7 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 و دوباره پایه بعدی دور دوبل به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل میبافم. پایه پشتش رها میشه و بافت رو تکرار میکنم دور تا دور کارمون به این شکل ادامه بدیم. برای شروع رج نهم کارمون رو از روی یکی از پایه ها شروع میکنیم. یک زنجیره و یک پایه کوتاه میبافیم. توی این رج روی همه پایه هام یک پایه کوتاه بافته میشه. به این ترتیب بافتمون رو تا پایان رج ادامه میدیم با پایه کوتاه. دور تا دور اون رو تکرار میکنم. برای شروع رج دهم با رنگ سفیدمون کارمون رو از روی پایه‌ای که زیرش پایه دوبل بافته شده شروع میکنیم. یک زنجیره میزنیم، نخمون رو به این شکل وصلش میکنیم و حالا روی این پایه دوبلمون به صورت برجسته از رو 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 میتونیم اینجوری بگیریم که راحت تر باشه. 2 3 4 و 5 به این شکل و بست میزنم به اولین پایه بلندم. یک زنجیره، اینجا یک ذرتی بافتم. حالا میام از روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم. 7 تا پایه کوتاه. 1 2
اجازه بدید. بله درسته. 3 4 5 6 و 7. پایه بعدی میشه پایه‌ای که زیرش پایه دوبل بافته شده. پس به صورت برجسته از رو میگیرم و 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 و اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی با یک بست که روی پایه اول زده میشه. به این شکل پایه پشتش یک زنجیرش رو میزنم، پایه پشتش رو رها میکنم، از روی پایه بعد شروع به باف میکنم و 7 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 و روی این پایه یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و دور تا دور بافت رو تکرار میکنم. برای شروع رج 11 با رنگ سبز کمرنگتر، رنگ شماره 1 کارمون رو ببینید. ما از روی این 7 تا پایه‌ای که اینجا بافتیم شروع میکنیم. 1 2 3 4 از روی پایه کوتاه چهارم، یعنی 3 تا پایه کوتاه این طرف داریم، 3 تا پایه کوتاه این طرف. پس 1 2 3 4 از روی پایه کوتاه چهارم نخم رو وصل میکنم و 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند یک زنجیره برای فاصله و همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم. 1 2 زنجیره توی همون فضا، یک پایه بلند، یک زنجیره، دوباره توی همون فضا یک پایه بلند دیگه می بافم. به این شکل ادامه میدم. 1 2 زنجیره میزنم. این 3 تا پایه رو 1 2 3 رها میکنم، میام پایه ذرتین شروع میکنم 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. به این شکل روی پایه ذرتین دوباره یک پایه کوتاه که شد 9 تا پایه کوتاه. خب و در ادامه بافتم 1 2 3 این 3 تا رها میشه. 1 2 3 4 روی پایه چهارم یک پایه بلند، عذر میخوام، اینجا 2 تا زنجیره میزنم و حالا 1 2 3 4 3 پایه رها، از روی پایه چهارم یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره و همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره. 1 2 3 تا پایه رها، از روی پایه ذرتی شروع به باف میکنم. در کل 9 تا باید پایه کوتاه ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 2 تا زنجیره میزنم و 3 تا پایه رها میکنم، میام روی پایه چهارم بافت گوشه رو تکرار میکنم. به این ترتیب ما 2 تا گوشه بافتمون رو کامل کردیم. ادامه بدیم بافتمون رو. به آخر رجمون که رسیدیم، پایه کوتاه آخر رو که بافتم، حالا 2 تا زنجیره میزنم، این 3 تا پایه رها میشه، بست میزنم 1 2 3 به سومی زنجیره شروع رج از اون 4 تا زنجیره‌ای که داریم. رج بعدی رو هم با همین رنگ شروع میکنم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، توی فضای یک زنجیره‌ایش میام 2 تا پایه بلند که رو هم بشه 3 تا پایه بلند. 1 و 2. حالا در فضای 2 زنجیره‌ای بافت گوشه رو میریم. 2 تا پایه بلند، 1 2 2 تا زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. در فضای زنجیره‌ای بعدی تک زنجیره‌ای
3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. به این شکل. حالا میام توی فضای 2 زنجیره‌ای این قسمت یک پایه کوتاه میبافم و روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. 1 یعنی توی یک مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. به فضای 2 زنجیره این قسمت یک پایه کوتاه می بافم و در فضای یک زنجیره 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. بافت گوشه رو تکرار میکنیم. تو فضای 2 زنجیره 2 تا پایه بلند، 1 2 تا، یه پایه بلند دیگه، 2 تا زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. وارد فضای یک زنجیره‌ای میشم، 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. تو فضای 2 زنجیره‌ای این قسمت یک پایه کوتاه و روی این 9 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم به این شکل و بافت رو به همین روش گفته شده دور تا دور کارم تکرارش میکنم. برای شروع رج 13 من با رنگ سفیدم کارم رو شروع میکنم. از قسمت فضای گوشه روی این پایه بلندایی که بافته بودیم دسته ستایی پایه بلندها، پایه اولش رو رها میکنم، از روی پایه دومش قلابم رو به صورت برجسته از زیر میخوام وارد کنم و پایه برجسته از زیر ببافم. 2 تا به این شکل زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط برجسته از زیر و روی 3 پایه بعد هم هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. 1 2 و 3 که با اون 2 تا زنجیره شد 4 تا پایه متوسط برجسته از زیر. حالا 1 2 زنجیره این فضا رو دیگه رها میکنم، میام دور 4 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه متوسط به صورت برجسته از زیر میبافم. 1 2 3 و 4. و در ادامه بافتمون این پایه رو دیگه رها میکنم. روی این پایه کوتاهی که توی این فضا بافته بودم میام یک پایه بلند میخوام، پس این پایه رها روی پایه کوتاهش، کوتاه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم به این شکل و روی پایه هام روی این 9 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه متوسط، یک زنجیره فاصله، 1 2 3 4 5 6 زنجیره ها رو یادمون نره، 7 8 و 9 به این شکل. 9 تا پایه متوسطم رو که بافتم دیگه در آخر زنجیره نمیزنم. روی این پایه کوتاهی که اینجا دارم میام یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. حالا این پایه دسته ستایی که رسیدیم این پایه اولش رو رها میکنم، از روی پایه دوم میام پایه متوسط میبافم روی 4 تا پایه، 1 2 3 و 4. 2 تا زنجیره میزنم،
این فضای زنجیره‌ای رها میشه روی 4 تا پایه بعد دوباره 4 تا متوسط. 1 دیگه بافتمون رو داریم تکرار میکنیم. 2 3 و 4 و این پایه آخر رها میشه روی پایه کوتاه رج قبل، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. میشه شکل گوشه بافتمون و بافت رو تکرار میکنیم روی 9 تا پایه بعدی، هر کدوم 1 متوسط، 1 زنجیر فاصله و تکرارش میکنیم. عذر میخوام. به این شکل ادامه میدیم بافتمون رو. روی 9 تا پایه هر کدوم 1 پایه متوسط میبافیم به فاصله 1 زنجیره. روی پایه کوتاه 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. پایه اول رها میشه، از پایه دوم 4 تا متوسط، 2 زنجیره و بافت رو به همین شکل تکرار میکنم. برای شروع رج 14 من با رنگ سبز تیره ترم کارم رو انجام میدم. از فضای زنجیره گوشه کارمون رو شروع میکنیم. نخمون رو وصلش میکنیم. 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 1 زنجیره هم برای فاصله میزنم. دوباره همینجا میام 1 پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند، 1 زنجیره و دوباره 1 پایه بلند دیگه میبافم. این گوشه بافتم شد و حالا بافت رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه زیر به صورت برجسته از زیر هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. حالا توی این 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 این 2 تا پایه رها، توی فضای 1 زنجیره 5 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل به پایه ذرتی میکنم. 1 2 3 4 و 5. پس میزنم به اولین پایه بلند، 1 زنجیره میزنم و دوباره توی همین فضا با 5 تا پایه بلند 1 ذرتی میبافم. 1 2 3 4 5. بست میزنم به پایه بلند اولم، 1 زنجیرش رو هم میزنم و در ادامه کارم 1 2 پایه رها میشه. از روی پایه بعدی روی 7 تا پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه برجسته از زیر. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این شکل در ادامه 2 تا پایه رها میشه. توی فضای زنجیره‌ای میام بافت پای ذرتی رو تکرار میکنم. مثل همینجا 2 تا پای ذرتی میبافم به فاصله 1 زنجیره. به این شکل من پای ذرتیام رو بافتم، 1 زنجیره وسطش زدم، 1 زنجیره هم که آخرش زدم و 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها، روی 3 تا پایه زیر هر کدوم 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر. 1 2 و 3. توی فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم با 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره و 1 پایه بلند. به این شکل و بافت رو دیگه تکرار میکنم روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر. 1 2 و 3. 1 2 رها، توی فضای 1 زنجیره‌ای وارد میشم با 5 تا پایه بلند، 1 ذرتی، 1 زنجیره، 1 ذرتی، 1 زنجیره. به این شکل بافتمون رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم.
به این شکل پای ذرتیم رو بافتم، یک زنجیره رو هم زدم، 1 2 پایه رها از روی پایه سوم روی 7 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره 2 تا پایه رها میشه، میام درون فضای یک زنجیره‌ای بافت پای ذرتی ها رو تکرار میکنم و به همین روش دور تا دور کارمون ادامه میدیم. برای شروع رج 15 دوباره با رنگ سفیدم کارم رو شروع میکنم. از فضای 2 زنجیره‌ای گوشه نخم رو وصل میکنم، یک زنجیره میزنم و همونجا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره و یک پایه کوتاه همینجا میبافم. حالا روی لوپ پشتی پایه هام هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. لوپ پشتی 1 2 3 4 5 و 6. زنجیره ای رو هم که اینجا داشتیم لوپ پشتیش رو گرفتیم و پایه کوتاه زدیم. حالا 1 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای یک زنجیره بین ذرتی ها با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به پایه بلند اولم و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. 1 زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره دیگه هم برای فاصله شد 3 تا زنجیره. حالا روی لوپ پشتی 7 تا پایه رو میگیرم و هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این شکل 2 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای یک زنجیره‌ای بین ذرتیام با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم به این شکل و 1 2 3 تا زنجیره و لوپ پشتی پایه های بعدی رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 این زنجیره‌ای هم که اینجا بوده رو حساب میکنم 5 و 6 و در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. یک پایه کوتاه 2 زنجیره و یک پایه کوتاه. دوباره لوپ پشتی 6 تا پایه رو میگیرم. 1 زنجیره رو یادمون نره. 2 3 4 5 و 6 و در ادامه بافت 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای یک زنجیره بین ذرتی ها با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. بعد از اینکه یک ذرتی بافتم 1 2 3 تا زنجیره میزنم و حالا میام روی لوپ پشتی پایه ها رو میگیرم و هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. در واقع 7 تا پایه دارم اینجا. 1 2 تا زنجیره میزنم و میام درون این فضای ذرتی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم و به همین شکل تکرار میکنم. یک پایه ذرتی و در ادامه 3 تا زنجیره روی 6 تا پایه لوپ پشتی هر کدوم یک کوتاه در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنیم. این میشه شکل بافتمون در رج 15. خب من رج رو به اتمام رسوندم. برای رج 16 با همین رنگ ادامه میدم
بعد از 6 تا پای کوتاه که بافتم میام بست میزنم روی پای کوتاه هم با یک بست دیگه درون فضای زنجیره میشم، با همین رنگ ادامه میدم و یک زنجیره میزنم. این رج 16 هم هست، یک کوتاه، 2 تا زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه میبافم و روی پایه هام هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم، گندمی کامل گرفته میشه. به این شکل بافت رو ادامه میدیم روی پایه ها با یک پایه کوتاه. به این شکل پایه کوتاه هم که به اتمام رسید میام روی خود پایه ذرتی هم به فضای زنجیره کاری ندارم، یه دونه پایه کوتاه هم اینجا میبافم و ادامه میدم بافتم رو از روی اولین پایه با یک پایه کوتاه روی هر کدوم از پایه. در فضای زنجیره‌ای گوشه یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم با یک پایه کوتاه روی همه پایه ها، همونطور که گفته شد. به این شکل بافت رو ادامه بدیم. برای شروع رج 17 با رنگ سبز تیره ترم کارم رو از فضای زنجیره گوشه شروع میکنم. نخم رو اینجا وصلش میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و 4 تا پایه بلند دیگه کنارش میبافم که روی هم بشه. 5 تا پایه بلند و یک پایه ذرتی باهاش میبافم. 1 2 3 4 5 و بست میزنم به سومین زنجیره شروع رنج. به این شکل یک پای ذرتی بافتم، یک زنجیره میزنم، یک زنجیره دیگه هم میزنم، شد 2 تا زنجیره. دوباره توی همین فضا با 5 تا پای بلند یک پای ذرتی دیگه میبافم. 2 3 4 و 5 و بست میزنم به اولین پایه بلندم، یک زنجیره نخم از روی پایه بعدی لوپ پشتیشون رو میگیرم و 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3 و در ادامه بافت این پایه هایی که توی رج 14 اینجا رها کردیم روی اولین پایش میخوام پایه دوبل ببافم. 2 بار نخسر قلاب میگیرم و یک پایه دوبل هم اینجا میبافم به این شکل و در ادامه پایه پشتش رو نبافته رها میکنم. از روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم، لوپ پشتی 7 تا پایه کوتاه، 1 2 3 و 4 5 6 7 و در ادامه یک پایه دوبل حالا میبافم روی، ببینید درست این پایه بعدی رو در نظر میگیریم مماس با این که بیایم پایین اینجا یک پایه دوبل هم اینجا میبافم به صورت برجسته از رو. به این شکل و پایه پشتش رها میشه. از روی پایه بعدی لوپ پشتی 7 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و 7 تا پایه کوتاه که اینجا بافتم دوباره میام این قسمت، این پایین رو مثل همین بافتی رو که اینجا داشتیم یک پایه کوتاه روی رج 14 بافت میزنم. 2 تا نخش رو با هم بگیرم به این شکل.
پایه پشتش رو رها میکنم و روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 و 3 تا پایه کوتاه، پایه آخر رو دیگه رها میکنم و وارد فضای گوشه میشم و با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به ذرتی اولین پایه بلند، 2 تا زنجیره همینجا یک پایه ذرتی دیگه میبافم. ببینید بافتمون به این شکل در اومد. من 2 تا پایه ذرتی اینجا بافتم، 3 تا پایه دوبل هم اینجا داریم و بافت رو دیگه به قرینه تکرارش میکنم. روی 3 تا پایه لوپ پشتی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 پایه بعدیش رو رها میکنم، در ازاش میام روی رج 14 روی این پایه های سفید رنگ پایه اولش یه دونه پایه دوبل اینجا میبافم و پایه پشت رها میشه. از روی پایه بعدی روی 7 تا پایه 7 تا کوتاه باف میزنم، 1 2 3 خورده سفت است، 4 5 6 و 7 تا پایه که بافتم دوباره این راسته رو که بیام پایین روی پایه کوتاه بیام پایین، اینجا روی این پایه به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل هم اینجا می بافم روی رج 14 پایه پشتش رها میشه، روی 7 تا پایه 7 تا کوتاه، 1 2 3 4 5 6 و 7 و روی این پایه ها پایه اولش روی رج 14 هم میام یک پایه دوبل هم اینجا می بافم، پایه پشتش رو رها میکنم، روی 3 تا پایه لوپ پشتی 3 تا کوتاه پایه آخرش این پایه رها میشه، درون فضای زنجیره‌ای با 5 تا پایه بلند درست مثل اینجا یک دوبل میبافم، 2 تا زنجیر فاصله و یک دوبل دیگه میزنم. به این شکل بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج 18 هم با رنگ سفیدمون کارمون رو از فضای زنجیره‌ای گوشه کارمون شروع میکنیم، نخمون رو وصل میکنیم، 1 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط میبافم و همونجا 2 تا پایه متوسط دیگه هم میبافم که رو هم بشه 3 تا پایه متوسط، 1 و 2 شد 3 تا. حالا 1 2 زنجیره همونجا 3 تا پایه متوسط، بافت گوشمون هست، 1 2 و 3. بافت رو ادامه میدم، روی پایه ذرتیم یک پایه کوتاه میبافم و این رج روی همه پایه هامون یه دونه پایه کوتاه میبافیم، چه روی ذرتی و چه روی پایه دوبل یا پایه کوتاه. گندمی رو کامل میگیرم و ادامه میدم بافتم رو تا به گوشه بافتم برسم. به این شکل ادامه میدم تا به گوشه برسم. به گوشه بافتم که رسیدم 3 تا پایه متوسط، 1 2 3 1 2 زنجیره و همونجا 3 تا پایه متوسط دیگه می بافم، 1 2 و 3 و بافت رو ادامه میدم. از روی پایه ذرتی شروع به بافت میکنم، یه خورده صف هست روی گندمی روی ذرتی ولی حتما بگیریمش. ادامه میدم با پایه کوتاه روی همه پایه ها و به همین ترتیب رج رو به اتمام میرسونم.
ببینید این میشه گوشه بافتمون. اون رو دور تا دور ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم بست میزنم به دومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج بعدی هم یعنی رج 19 هم با همین رنگ ادامه میدم. با 2 تا بستی که میزنم وارد فضای زنجیره این میشم. اجازه بدید. یک، دو و سه. با 3 تا بست وارد فضای زنجیره شدم. 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه. این بافت گوشمون هست. روی پایه هام هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم. دور تا دور کارم روی پایه ها هر کدوم 1 پایه کوتاه بافت میزنم به فضای به این شکل. اون رو ادامه میدم تا به فضای گوشه برسم. در فضای گوشه 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره و 1 پایه کوتاه میبافم و از روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم و روی هر کدوم از پایه هام 1 پایه کوتاه میبافم و این بافت رو تکرارش میکنم. خب برای رج 20 و 21 با رنگ سبز پررنگتر بافت میزنیم و بافتش دقیقا مثل رج 19 هم به یک شکل بافته میشه. یعنی میایم توی فضای زنجیره گوشه نخمون رو وصلش میکنیم و 1 زنجیره همینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم و 1 پایه کوتاه دیگه همینجا میبافم و روی همه پایه هام یه دونه پایه کوتاه میبافم تا انتهای رجم. به همین شکل اون رو ادامه میدم. به فضای اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. به فضای گوشه که رسیدم درست مثل اینجا 1 کوتاه، 2 زنجیره، 1 کوتاه اون رو میبافم، دور تا دور کار کاملش میکنم. برای رج پایانی رج 21 با همین رنگ ادامه میدیم. با 1 بست وارد فضای زنجیره میشم، 1 زنجیره میزنم و همونجا 1 پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و 1 پایه کوتاه. همونطور که گفتم مثل 2 رج قبلی که بافت زدیم روی هر کدوم از پایه هامون 1 پایه کوتاه میبافیم و به فضای گوشه هم که رسیدیم بافت گوشه رو ادامه میدیم. 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه، دور تا دور کار تکرار میکنیم. کامل شده کار رو با هم ببینیم. خب دوستان این هم از پایان موتیف بسیار زیبای مونت کارلو. امیدوارم که از بافت این موتیف زیبا هم خوشتون اومده باشه. ببافید و از بافت اون لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه خدا نگهدارتون.